نصیحت بشنوی نفسی بداندیش، عجب راهی خطرناک است در پیش. نصیحت بشنوی نفسی بداندیش، عجب راهی خطرناک است در پیش. بیا ترکی لباسی فاخرت کن، دم یادی حسابی آخرت کن. به طفلی صرف لعب و لهو شد عمر، از آن بگذشته اندر سهو شد عمر. به کامت شیر مادر بود در مهد، ز بس میلی تو شد با شکر و شهد. به غفلت رفت ایام جوانی، ندانستی تو قدری زندگانی. از اینت بیش رفته کار از دست، از اینت بیش رفته کار از دست. کنون دریاب آن چیز زندگی هست. به کوی اهل دل بشتاب اکنون، هلا پیش از اجل دریاب اکنون. اجل گیرد گریبانت بناگاه، ندامت نکندد سودی در آنگاه. پشیمانی دیگر سودت ندارد، ندامت هیچ بهبودت ندارد. به 10 در لهو می بودی و مستی، به 20 اندر غمی بالا و پستی. نه در 30 خوانده ای از عشق درسی، نه در 40 آمدد از مرگ ترسی. ز 40 افتاده راهت سوی 50، ز جهل خود نه ای نفس آگاه. به حق رو کن عمل برگیر از پیش، رسی یا نه به 50 ای بداندیش. رسیدن آرزویت چون به 60 است، همه کارت سراسر در شکست است. بسا مردی غیوری که به 70، عصای عشرتش از دست افتاد. قرین زندگی 80 گردد، نشاط زندگی برباد گردد. حیاتش آنکه دریابد 90 را، قرین عمر یابد آنکه 100 را. به آخر مرگ می گردد قرینش، به آخر مرگ می گردد قرینش. بگردد منزل آنگه در زمینش. نخواهد بود ای صاحب بصارت، به تخت ملک هستی چون قرارت. همان بهتر که یاد از مرگ سازی، هوای زندگی را ترک سازی. 10 و 50 و 100 را با 1000 نیاری در ره دین در شماری. نشاید دل به دنیا شاد کردن، به غفلت عمر را برباد کردن. دلا عالم سرای نامرادی است، دلا عالم سرای نامرادی است. مپنداری که عالم جای شادی است. اگر خواهی سرای جاودانی، مشو مشغول با دنیای فانی. برای آخرت دنیا رباط است، مکانی بی بقا و بی ثبات است. یکی رمزی بگویم با تو بشنو، مشو اینجا مقیم ای مردی رهرو. که با فرموده خیر الخلائق، در اینجا استقامت نیست لایق. که دنیا اولش مکر و غرور است، ولیکن آخرش موت و قبور است. جهان را اولش همچون سراب است، ولیکن آخرش او را خراب است. چو موشا و چو چغزان دل چی بندی، به این ویران سرا از ناپسندی. براه عجز چون خاکی زمین شو، محبت پیشه اهل یقین شو. چرو آورده با کوی مقصود، گذر کن از سری کوی جهان زود. نظر در انجم گردون برافکن، نگر در ماه و در خورشید روشن. نسیمی از گلستان یقین بود، به یادش لا احب الآفلین گفت. بگو وجهت وجهی در مناجات، که یعنی روی آوردم بدان ذات. که از قدرت چنین پیدا نموده، زمین و آسمان و آنچه بوده. قدم باید که در راهی خلیلی، نهی گر تو طلبگاری جلیلی. گر این معنی تو را آید مسلم، تو خالص بنده ای والله اعلم. نصیحت بشنوی نفسی بداندیش، عجب راهی